بیشتر زمانتون رو کجا میگذرونید در طول روز؟ بیشترین ارتباط ها رو با چه کسانی دارید؟ 24 ساعت شبانه روزتون چطوری تقسیم بندی میشه؟ تا حالا بهش فکر کردین؟ تا حالا بهش دقت کردین؟ بیاید یکم بهش دقت بیشتری بکنیم. شاید خیلی از نقاط کور زندگیمون رو از دل همین تقسیم بندی ها و ما بین همین روابط و مسیرها پیدا کردیم. سلام، من مانی هستم و شما دارید اپیزود 9 و آخرین اپیزود از فصل دوم پادکست مینیمال شیم رو میشنوید. برای دوستانی که تازه با ما آشنا شدن، مینیمال شیم اولین مجموعه تخصصی با محوریت مینیمالیسم و زندگی مینیمالیستی توی ایرانه که شامل آیتمایی مثل تاک شو، مجله، مقالات، همین پادکستی که میشنوید و کلی مطالب آموزشی و کاربردی میشه که همه اینا تماماً در راستای مینیمالیسم و زندگی مینیمالیستی مرتب منتشر میشن. از طریق وبسایتمون میتونید مجله مینیمال شیم رو تهیه کنید و همینطور به همه آیتم‌ها هم دسترسی با لینک مستقیم داشته باشید. توی این اپیزود درباره حواس پرتی ها میخوایم صحبت کنیم و دلیل سوالای اول اپیزودم اینه که ارتباط تنگاتنگی وجود داره بین حواس پرتی های روزمره و البته پنهان ما با اینکه روزمون رو چطوری، کجا، با کی و در چه شرایطی میگذرونیم. به کلمه پنهان توجه کنید. درباره جا گذاشتن چیزی جایی یا فراموش کردن چیزی و از این قبیل مسائل نمیخوایم صحبت کنیم. میخوایم علل پنهان حواس پرتی ها رو بررسی کنیم که اتفاقاً عامل ایجاد فراموشی، جا گذاشتن چیزی، اهمال کاری‌ها و حواس پرتی های خیلی خیلی بزرگتری هم میشن. این که اصلا ما چقدر میتونیم به خودی خود حواس پرت باشیم و چیزی رو یادمون بره یا اینکه نه، ارتباطی به ما نداره و عواملی بیرونی وجود دارن که این حواس پرتی ها رو در ما ایجاد میکنن و پرورش میدن. ما از لحظه‌ای که چشم باز میکنیم، قدم به این دنیا میذاریم یا بریم عقب‌تر، از همون زمانی که در هیبت یه جنین شکل گرفتیم در معرض این علل هم قرار گرفتیم. تمام کلمات، تمام صداها و تمام اتفاقات رو همراه با مادری که ما رو باردار بوده تجربه کردیم و بعد از اینکه به دنیا اومدیم به اندازه چند ماه تجربه زندگی داشتیم. بعد از ورودمون به این زندگی هم باز در معرض میلیون ها عامل قرار داشتیم که میتونستن به صورت پنهان ما رو آموزش بدن یا افکار ما رو تحت سلطه خودشون پرورش بدن. تربیت و آموزش خانواده و مدرسه یه طرف، تربیت و آموزشی که به صورت پنهان به ما انتقال داده می شده و میشه هم یه طرف دیگه است. تصاویری که از طریق تلویزیون منتقل می شدن تا افرادی که به خونه ما رفت و آمد داشتن و بحثایی که ایجاد می شده و تصاویری که در سطح شهر در معرض دید ما قرار می گرفتن، همه و همه توی تربیت و شکلگیری شخصیت و هویت ما تأثیر داشتن و هنوز هم دارن. ما درباره قدرت رسانه قبلا خیلی صحبت کردیم و بعد بیراه نیست اگه بگیم تمام این مواردی که گفتیم همش یه منشأ داره، اونم رسانه است. یه بررسی سطحی اگه بکنیم کاملا منطقی به نظر میرسه، گرچه رسانه هم از یه منشأ دیگه‌ای داره تغذیه میشه. به مباحث خودتون و اطرافیانتون دقت کنید، خیلی واضحه. همیشه داریم درباره ترندها و وایرال‌ها و اخبار و اینستاگرام و توییتر و این چیزا صحبت میکنیم. حتی یه مدت همه میشیم شکل یکی از ترندهای اینستاگرام مثلا. خیلی زیاده. اینا منشأ صحبت‌های ما هن. چه بسیار مباحث عالمانه‌ای که شروعشون از بحث درباره یه ویدئوی بامزه اینستاگرامی بودن. داریم زندگی میکنیم رسانه رو و جالب اینجاست الان در زمانه‌ای هستیم که رسانه توی دست مخاطب هم هست. یعنی تولید محتوا کردن و تبلیغ کردن و مسخره کردن و
رد کردن و تایید کردن و همه توی دستای مخاطب هم هست و همه اینا اهدافی رو همراه خودشون دارن که یکی از اون اهداف درگیر کردن و پرت کردن حواس آدمی زاده. این که دیگه خیلی مهم نیست محتوا چیه و چه چیزی رو منتقل میکنه و چه تأثیری میذاره روی مخاطب. مهم اینه که مخاطب چقدر درگیره و چقدر حواسش به رسانه است. اینکه چقدر میتونه مخاطب رو از لحاظ روانی تغذیه و ارضا کنه که دیگه احساس نیاز نداشته باشه به اینکه حقش رو از سیستم ها بگیره. این فقط یه نمونه کوچیکه ها. خودتون فکر کنم متوجه هستید که چقدر ما در اسارت این مسئله قرار داریم. رسانه و سیستم طوری ما رو توی خودش حل میکنه که حتی اجازه میده نقدش کنیم، ازش سوتی بگیریم، مسخرش هم بکنیم حتی، چون اون مشغول کارهای مهمتریه و خوشحال میشه که ما خیلی عمیق‌تر به مسائل نگاه نکنیم و حواسمون به چیزای دیگه باشه. جدای از نوتیفیکیشن ها و صفحای اینستاگرام و تلگرام و توییتر و ارتباطات ما، حتی صحبت های تلفنی که در طول روز داریم، SMS های تبلیغاتی بی پایان و همه اینا که میدونید چقدر در طول روز حواس ما رو از کارهایی که میخوایم انجام بدیم پرت میکنن. میدونید دیگه فقط کافیه وسط یه کار مهم یه SMS تبلیغاتی بیاد واسهتون تا بیاد بفهمید اون چی میخواد بگه، کلی نوتیفیکیشن در کنارش و شروع تور اینستاگرام و توییتر رو واردش دیگه نمیشیم. اینا رو قشنگ هممون درگیرشیم. میدونیم جدای از همه اینا عواملی هستن که در طول روز باعث حواس پرتی ما میشن و ما از وجودشون حتی بی اطلاعیم. عوامل حواس پرتی پنهان. نمیدونم چقدر درباره تبلیغات پنهان اطلاع دارید. اینکه ما بین همه بیلبوردها و نوتیفیکیشن ها و فیلم ها و هر چیزی که در طول روز باهاشون مواجه میشیم پیام های پنهانی وجود دارن که چشم و گوش غیر مسلح، یا بهتر بگم ناآگاه، از دیدن یا شنیدن اونا عاجزه. اگه تا حالا چیزی دربارش نشنیدید بدونید که قراره یکی از مهمترین اطلاعات زندگیتون رو امروز دریافت کنید. خیلی اتفاقا دونستنش خوشحالتون خواهد کرد، چون به نظر ما آگاهی باعث ایجاد حال خوب میشه. توی یه سینما وسط فیلم یا تبلیغات فیلم تصویری به صورت لحظه‌ای پخش میشه، یا شاید کمتر از لحظه. توی این تصویر 3 کلمه نوشته شده: گرسنه‌اید؟ پاپکورن بخورید. میزان خرید پاپکورن توی اون سالن سینما به طرز قابل توجهی افزایش پیدا میکنه. توجه کنید، اون تصویر تنها لحظه‌ای ما بین تصاویر دیگه پخش میشه و تماشاگر اصلا فرصت دیدن اون کلمات رو نداره و عملاً باید اینطوری گفت که هیچ کس حتی اون تصویر همراه با دستور پاپکورن بخورید رو ندیده، اما فروش پاپکورن نسبت به قبل از جاگذاری اون تصویر افزایش پیدا کرده. این چیزی که دارم میگم به طور رسمی ثابت نشده و هیچ کس نیومده بگه آقا این موضوع واقعیت داره و این اتفاق افتاده و باقی ماجرا. همینش هم بس برانگیز. البته میگن تا نباشد چیزکی مردم نگویند چیزها. این موضوع اصلا موضوع جدیدی هم نیست، نزدیک به حدود 50-60 سال پیش این چیزا گفته شدن. توی اپیزودهای قبلی یکم درباره
ذهن ناخودآگاه صحبت کردیم که در حد مثال بود و خیلی هم واردش نشدیم. الان هم نمیخوایم وارد اون مباحث بشیم، اما ازتون درخواست میکنم که دربارش مطالعه کنید و عمیق شید بهش اگه اطلاعاتی به اون صورت ندارید. تا حالا شده توی یه روز خیلی خوب و پر انرژی یک آن حس کنید انرژیتون افت داره میکنه و همینطور دارید بی انرژی تر میشید و دلیلش رو هم اصلا متوجه نمیشید؟ تا حالا شده چیزی یا کسی رو خیلی دوست داشته باشید یهو حستون بدون دلیل بهش تغییر کنه؟ تا حالا شده تصمیم بزرگی بگیرید و وسط راه یهو به خودتون بگید که من دارم چی کار میکنم اصلا که چی؟ تا حالا شده بدون هیچ دلیل منطقی و مشخصی با کسی دعواتون بشه؟ تا حالا شده یه روز صبح از خواب بیدار بشید و پر از انرژی باشید و فرداش با شرایط یکسان دوباره از خواب که بیدار میشید به شدت بی انرژی و بی انگیزه باشید؟ تا حالا شده وسط تماشا کردن یه فیلم یهو بدون هیچ پیش زمینه یه چیزی دلتون بخواد بخورید یا جایی بخواید برید و ندونید چرا؟ تا ابد میتونم ادامه بدم این سوالات رو. فکر میکنید همه این اتفاقات، این احساسات بی دلیل به وجود میان؟ واقعا دلیلی ندارن؟ یه بخشیش که قطعا مربوط به احساسات درونی و عواملی میشه که حالا تو این اپیزود هدف بحث ما نیستن، اما یه بخش مهمش ارتباط مستقیمی داره با عوامل پنهانی که ما قادر به مشاهدهشون نیستیم، قادر به شنیدنشون نیستیم. شاید الان اگه من بگم نارنجی، شما یه حس خاصی بهتون دست بده. نارنجی، یه اتفاقی درونتون میفته و نمیدونید اون از کجا ناشی میشه. یا نزدیکتر بگم گوجه سبز شسته شده با دونه های نمک روش، چه اتفاقی میفته؟ خودم دهنم افتاد. اگه انقدر ما تأثیر پذیریم و میشه با چنین چیزایی تمایلاتمون رو دستکاری کرد، به نظرتون سیستم ها این کارو با ما نمی کنن؟ اسم نمیبرم، اما پارسال در یه تاریخ مشخصی عده‌ای از مردم ایران، شخصی که منفور شده بود اون موقع و کم کم داشت معروفیتش از بین میرفت رو به اشکال مختلفی توی خوابهاشون دیدن. احتمالا شما هم جزو اون عده باشید، نمیدونم، ولی اگه هستید که میدونید دارم درباره یه چیز صحبت میکنم و یا اگه شنیدید چنین چیزی رو، بدونید که این اتفاق افتاده و حقیقت داره. بذارید یه مثال نزدیکتر براتون بزنم و ازتون دعوت کنم که امتحانش هم بکنید. برید توی یوتیوب یا هر پلتفرمی که دوست دارید، بزنید موزیک آلفا برای مطالعه یا کار، ترجیحاً انگلیسی سرچ کنید و اون موزیک رو موقع کار کردن یا مطالعه کردن یا هر جا که نیاز به تمرکز دارید گوش بدید و ببینید که تمرکزتون حین انجام اون کار چطوری افزایش پیدا میکنه و چطوری ذهنتون فعالتر میشه و بازدهیتون به چه اندازه‌ای بالا میره. خودم هم یه لینک توی دیسکریپشن براتون میذارم، اگه خواستید برید همینی که من براتون گذاشتم و گوش بدید. این البته یه راهکار برای افزایش تمرکزم هستا، میتونید استفاده کنید. چطوری این اتفاق میفته وقتی چنین ابزارهایی هست؟ آیا سیستما نمیان برای کنترل ما ازشون استفاده کنن توی پلناشون؟ کسانی که به مسائل مربوط به چاکراها معتقدن باور دارن تعادل در چاکرای اول، یعنی چاکرای ریشه، احساس امنیت رو در ما افزایش میده، حس پایداری و آسایش رو در ما ایجاد میکنه و رنگ مربوط بهش هم قرمزه. از طرفی اگه انسدادی در این چاکرا وجود داشته باشه، رنگ قرمز و خوراکی‌های قرمز رنگ خیلی به تعادلش کمک میکنه. حالا به این فکر کنید که چرا پرده سینماها قرمزه؟
چرا لوگوی نتفلیکس قرمزه؟ چرا خیلی از رستوران‌ها از رنگ قرمز برای طراحیشون استفاده میکنن؟ چرا یهو احساس خستگی میکنیم؟ چرا یهو احساس شادمانی میکنیم؟ چرا یهو وسط یه کاری که کلی هم تمرکز داریم روش فکرمون منحرف میشه و میره یه جای دیگه؟ دارم درباره علل پنهان حواس پرتی ها صحبت میکنم. عوامل پنهان حواس پرتی همه جا هستن و ما نمیتونیم تماما از بین ببریمشون. تا حدودی میتونیم کمشون کنیم و یا حتی حذفشون کنیم، اما همه رو نمیتونیم از بین ببریم. مثلا خود ما تلویزیون نداریم توی خونمون. خیلی از این موضوع تعجب میکنم، میگم مگه میشه اصلا؟ یعنی چی تلویزیون نداری؟ ولی خب نداریم دیگه، حذفش کردیم. از طرفی موبایل رو داریم. اوکی، از یه طرف خیلی تونستیم جلوشو بگیریم با حذف تلویزیون. از خونه‌ای که داریم توش زندگی میکنیم، میخوابیم، نفس میکشیم، خیلی مهمه. منتها موبایل هم کم از تلویزیون نداره. اما خب خیلی جاها ابزار کار ما، تور اینستا باش نمیذاریم، ولی خب تحریمش هم نکردیم که نخوایم به هیچ عنوان ازش استفاده کنیم. میخوام بگم میشه حداقل ها رو رعایت کرد و در امان نگه داشت ذهن رو. شدنیه، اما خب نمیتونم بگم کاملا میشه صفرش کرد، چون اون وقت خیلی زندگی متفاوت تری رو باید داشتی که اونم شدنیه، ولی در شرایط و مدل خودش. بگذاریم حالا علل پنهان. بیاید یکی از مثالایی که زدیم رو بازش کنیم. مثلا شما دارید توی خیابون راه میرید و یه لحظه احساس میکنید خیلی عقبید و باید سریع کارا رو پیش ببرید و امشب اصلا تا دیر وقت باید کار کنید و همه چی بیفته رو روال و یهو بدون دلیل این فکر به ذهنتون اومده. میرسید خونه و یه استراحت کوتاهی میکنید و یکم توی فضای مجازی میچرخید و کم کم اون شور و هیجانتون از بین میره و ترجیح میدید بعدش یه فیلم ببینید و بعد از اونم ترجیحتون اینه که بگیرید بخوابید. چه اتفاقی افتاد؟ بیاید یه ذره تحلیلش کنیم. شما توی خیابون راه میرید، یه تابلوی تبلیغاتی میبینید که رنگ قالبی که توش استفاده شده زرده و تبلیغی هم که روش به نمایش گذاشته شده احتمالاً تبلیغ یه شبکه اجتماعی یا یه موبایله. شما حتی تبلیغ روی بیلبورد رو دیدید و با دیدنش ترغیب نشدید که برید موبایل بخرید یا برید توی اون شبکه اجتماعی عضو بشید یا اگه عضوید توش بچرخید. نه، شما اتفاقا بعد از دیدن اون بیلبورد به خودتون گفتید من باید به زندگیم برسم، زندگیمو سر و سامون بیشتری بدم، باید کارا رو جلو بندازم. شما نگران شدید، انگار اون بیلبورد به شما هشداری رو داده بدون اینکه قصدش در ظاهر هشدار دادن باشه به شما. و بیاید اون چیزی که توی تصویر توجه ما رو نسبت به خودش جلب کرده رو بذاریم کنار. رنگ قالب چی بود؟ رنگ زرد. اگه به شما بگن که رنگ زرد در ما ایجاد نگرانی میکنه، بگن رنگ زرد مثل زنگ خطر برای انسان کار میکنه، چی؟ مثال ها، رنگ زرد توی حوزه های مختلف مفاهیم مختلفی داره. حالا همه اینا رو اگه بذاریم کنار هم چی در میاد؟ چه ارتباطی بین کلمه هشدار، موبایل یا یه شبکه مجازی با استراحت، گشتن توی فضای مجازی و فیلم دیدن وجود داره؟ و اون نگرانی های درباره کارهای عقب افتاده چه اتفاقی براشون افتاده؟ دقت کردین؟ هیچ کس نیومده بگه سیگار چیز خوبیه. هیچ تبلیغ مثبتی درباره سیگار وجود نداره. قبلا بوده ولی بعدها جلوش گرفته شده. همیشه حتی روی بیلبوردهای بزرگ میزنن سیگار عامل مرگه، سیگار عامل سرطانه. درباره نمک و شکر و روغن و این چیزا معمولا اینجوری میگن. پس چرا درصد
خیلی خیلی بالایی از مردم دنیا سیگاری هن. نمک و شکر هم استفاده میکنن. در اینکه سیستم به افسرده کردن مردم و از بین بردن انتخابای آگاهانه ما پایبند شکی نیست و همین یه دلیل برای اینه که ما داریم سیگار میکشیم، چون خیلی هم علاقه‌ای به اینکه توی چنین جهانی زیاد زنده بمونیم نداریم. این از این. منتها بیاید 2 جمله رو بررسی کنیم با هم. جمله اول: اگه سیگار بکشید میمیرید. چه حسی دارید نسبت به این جمله؟ جمله دوم: اگه سیگار نکشید زندگی سالمی میتونید داشته باشید. الان چه حسی دارید؟ به نظر میرسه که وقتی همون جمله رو با کلمات بهتری میگیم حس بهتری رو هم ایجاد میکنه. این یه قانون نیست ها. فقط میخوام بگم تأثیر چند تا کلمه میتونه قابل توجه باشه. ما روزانه درگیر هزاران نوع حواس پرتی هستیم که از وجودشون آگاه نیستیم. هزاران مدل ترغیب به سرگرمی‌های به درد نخور، هزاران مدل ترغیب به خشم، تنهایی، اهمال کاری و هزار مدل عجیب غریبی که سیستم داره بهمون منتقل میکنه. ذهن ناخودآگاه خیلی دریافت بالایی داره، به طوری که اگه ذهن خودآگاه ما مزاحمش نباشه میتونه دریافتای بیشتری هم داشته باشه. مثلا شما وقتی خسته اید و یه روز طولانی رو به پایان رسوندید، ذهن خودآگاه شما هم خیلی خسته میشه و ناخودآگاه شما به شدت فعال میشه. هر تصویری، هر صدایی، هر گونه اطلاعاتی که شما دیگه علاقه و تمایلی به دریافتش ندارید رو ناخودآگاه شما با استفاده از این فرصت به دست اومده کاملا آماده دریافتشون میشه. از طرفی هرچی حواس شما بیشتر از یه موضوعی پرت باشه، ناخودآگاه شما بیشتر حواسش به اون جمع میشه. این البته برای مراقبت از شماست، چون ناخودآگاه شما برای دریافت اطلاعات وجود داره و میخواد که وظایفش رو به درستی انجام بده. حالا به این فکر کنید که آیا سیستم‌های فروش و سیستم‌های سیاستگذاری و سیستم‌های در حقیقت بردهداری مدرن این چیزها رو میدونن و ازشون استفاده نمی‌کنن؟ بعید میدونم. کدوم یکی از شما به تبلیغات وسط فیلم، اونم توی حساس ترین لحظه یه فیلم اکشن، علاقه دارید؟ کی دوست داره بعد از یه روز کاری سخت بشینه تبلیغات وسط فیلم مورد علاقه‌ش رو ببینه؟ کمتر کسی. چرا پس تبلیغات دقیقاً همون جایی پخش میشه که ما علاقه‌ای به دیدنش نداریم؟ چون این ما نیستیم که قراره اثرات اون تبلیغ رو دریافت کنه، چون اصلا نگاهش هم نمی کنیم، بی توجهیم نسبت بهش. اون ذهن ناخودآگاه ماست که شروع کرده به دریافت هر آنچه که از دید شما پنهون و خارجه. گفتم که ناخودآگاه ما قصد بدی نداره ها، اون داره وظیفه‌شو انجام میده. مثل زمانی که یه سنگ به طرف چشم شما پرت میشه و شما بدون اینکه تلاشی بکنید چشمتون رو میبندید. این شما نیستید، ناخودآگاه شماست. شما حواستون نیست، اون حواسش کاملا هست. به همین علته که این همه روی افکار مینیمال و خلوت کردن خونه و پاکسازی و دور انداختن وسایل اضافه صحبت کردیم. به همین علته که مینیمالیسم مهمه و دنیای ما رو امن و شخصی سازی شده میکنه. یادتونه گفتیم خیلی از افکاری که ما باهاشون درگیریم اصلا متعلق به ما نیستن. به همین دلیله که باید شخصی سازی کنیم
و با انتخابای خودمون زندگیمون رو بسازیم، نه با انتخابای تحمیلی رسانه و سیستم. چند وقت پیش یکی از دوستای ما بیدلیل علاقمند شده بود به بچه دار شدن. اصلا نه با کسی در ارتباطه، نه ازدواج کرده، نه هیچی، اما دلش میخواست بچه دار بشه. این موضوع عجیب تر شد زمانی که من از 1-2 نفر دیگه این ابراز علاقه رو شنیدم. خیلی طولانیش نمی کنم. توی مسیر رفته آمده این چند نفر بیلبوردهای تبلیغاتی کارتونی و بامزه‌ای نصب شده بودن که در راستای فرزند آوری شعارهایی روشون نوشته شده بوده و این چند نفر حتی توجهی به اون بنرها نکرده بودن، چون بعد از یه روز کاری خسته و کوفته فقط میخواستن که برسن به خونه و حوصله هیچ دریافتی دیگه ای رو نداشتن. کاش میتونستیم وارد جزئیات بیشتری بشیم، ولی خب ازتون میخوام که درباره این مضامین مطالعه کنید و مراقب دریافتی های ذهنتون باشید. تنها کافی هر کاری که انجام میدید رو با تمرکز بر اون کار انجامش بدین. هر روز 5 دقیقه فقط با خودتون خلوت کنید و به بدن خودتون دقت کنید. همین. احساساتتون رو اسکن کنید، به فعل و انفعالات بدنتون توجه کنید و همینطور هم با دریافتیاتون برخورد کنید. ببینیدشون، تحلیلشون کنید، بررسیشون کنید و آگاهانه هر چیزی رو که دلتون میخواد دنبال کنید. شاید حرفایی که توی این اپیزود گفتیم تماماً حقیقت نداشته باشن، کسی چه میدونه. تنها راه این که از هر گزندی در امان باشیم آگاهانه رفتار کردنه. همینو بس. توی اپیزود آخر جز این که آگاه باشیم و برای آگاهانه دیدن و آگاهانه شنیدن قدم برداریم، راهکاری نداریم که بهتون بدیم. به علاوه این که درخواست داریم ازتون که راهکارها و تکنیک‌های اپیزود قبل رو حتما انجام بدید. مطمئن باشید که خیلی برای مقابله با خطراتی که ما رو روزانه تهدید میکنن کاربردی و مفیدن. یه سورپرایز هم براتون داریم که توی روزهای آینده از صفحات مجازیمون اعلام میشه. داریم روش کار میکنیم. آگاهی همیشه باعث پیشروی و حال خوب میشه. این عقیده ماست و معتقدیم کسانی که شعار هرچی بیشتر بدونی بیشتر دردداری رو توی جوامع جا کردن، قصدشون این بوده که امروز ما از آگاهی و دونستن بیشتر بترسیم. نه، ما آگاه میشیم برای به دست آوردن آرامش حقیقی خودمون. با چشم باز و با دقت نگاه میکنیم، به سادگی نمیگذریم از هیچ چیزی. همه چیز برامون به اندازه‌ای که وجود داره اهمیت هم داره. این نوع دیدن، شنیدن و حس کردن ما رو از خطراتی که درباره‌شون صحبت کردیم در امان نگه میداره و کمک میکنه در همه حال تعادل خودمون رو حفظ کنیم. در کنار هم، برای هم. یادتون نره زندگی میتونه بهتر از این باشه، حتی اگه انتظار بهترینا رو نداشته باشیم.